توجیکستان بلکه به شهرهای زیباترین دنیا تبدیل یافته است. برنامه رنگین ادبی و فرهنگی دسته هنری آشیان مهری دانشگاه و چاره‌بینی علمی حسن انجام بخشید. نشست 143مین محفل علمی و ادبی گنج سخن که این نوبت برگزاری آن به سنه فرح‌افزا تجلیل روز رودکی توأم آمد، در تالار کتابخانه علمی دانشگاه با اشتراک دانشمندان و ادیبان، استادان دانشگاه‌ها، دانشجویان و اخلاصمندان کلامی بده جریان گرفت. توجه نمایید به گزارش نوبتی برنامه. محفل را ادبیاتشناس سید عمران سیدов افتتاح بخشید. سپس نزد حاضرین مدیر شعبه رشد اجتماعی و رابطه با جامعه دستگاه رئیس ولایت تاجیبای سلطانزاده پیرامون موضوع روز رودکی و ارجگذاری به زبان تاجیکی معروضه علمی نمود. در بخش نوگانی‌های علمی و ادبی و فرهنگی گزارش دیرکتور کتابخانه دانشگاه دلربا سلیمова شنیده شد. زیباجان عبدالله و فرزند پروفسور کریم عبدالله نسخه رودکی جهان سالار را از سلسله کتاب‌های در این دنیای مؤلف و ذخیره کتابخانه دانشگاه هدیه آورد. شکرانه استقبال است. شکرانه 25 سالگی که محض به همین 25 سالگی همین کتاب پدر من راست آمد و رسوای جشن تجلیل همین سنه باشکوه سنه تاریخی آن من به شما پیشنهاد می‌سازم. رودکی جهان سالار پروفسور کریم عبدالله با حرف‌های کلیدی و فارسی چاپ گردیده است. بعدا معرضچیان در موضوعهای پیشوای ملت امام علی رحمان و سیاست زبان در تاجیکستان رودکی پدر شعر فارسی معرضه‌های علمی نمودند. رئیس شورای علمای دین ولایت حاجی حسین موسی‌زاده در زمینه پژوهشات خویش راجع به شیوه شاعری ابی عبدالله رودکی حرف زده از اشعار خویش نمونه‌ها قرائت نمود. رکتور دانشگاه پروفسور جمشید جورزاده در معرضه علمی خود تحت موضوع زبان تاجیکی در مسیر تاریخ اوید به تاریخ دوری پیدایش و انکشاف زبان مردم آریایی و زبان آنها دوره‌های تاریخی و دوره‌بندی تاریخی زبان تاجیکی مفصل اندیشه‌رانی نمود. مبسوط جهت هدیه گردیدن بیش از 500 عدد کتاب‌های نادر و تاریخی و ذخیره کتابخانه علمی دانشگاه سپاسمندی رئیس دانشگاه را به اکادمیک ناصرجان سلیمی بیان داشت. همزمان در محفل شاعر جوان بهرام رحمزاد از اشعاری به تازگی ایجاد نموده خویش نمونه‌ها را منظوری همگان نمود. قرائت نمونه‌های آثار استاد رودکی از جانب دانشجویان دانشگاه، سرود ترانه‌های دلانگیز حافظ خوش‌آواز سمیجان مشریفov مورد استقبال گرم حاضرین گشتند. در محفل همچنین از حیات و فعالیت اساسگذار ادبیات کلاسیکی تاجیک ابی عبدالله رودکی، زبان و تاریخ آن، دستاوردهای علمی و تعلیمی استادان دانشگاه، کتاب و اثرها و معرض تماشا و بهره برداری قرار داد.